عجب غذایی شد. سیب زمینی رو عمرن این شکلی خورده باشی. با اکوکوک همراه باش تا یاد بگیری این غذای دلچسب و خوشمزه رو چطور درست کنی. ابتدا 3 عدد سیب زمینی آبپز رو داخل یه ظرف رنده کنید. دو عدد سوسیس هم روش رنده بزنیم. چند شاخه پیازچه رو خرد کرده و داخلش بریزید. نصف یک فلفل دلمه رو هم ریز کنید و به مواد اضافه کنید. در آخر 5 قاشق غذاخوری پنیر پیتزا، کمی نمک و فلفل داخلش بریزید و با هم مخلوط کنید. نون لواش رو پهن کرده و مواد رو همه جای نون پخش کنید. بعدم رول کنید و اینطوری برش بزنید. داخل یه ظرف 2 عدد تخم مرغ، مقداری نمک و فلفل سیاه و 4 قاشق غذاخوری ماست بریزید و هم بزنید. سه قاشق غذاخوری آرد سفید و 3 قاشق غذاخوری پنیر پیتزا هم داخلش بریزید و ترکیب کنید. نونا رو داخل این مواد بغلتونید و توی روغن داغ بندازید. یه طرفشون که سرخ شد برگردونید تا طرف دیگه‌شون هم برشته بشه. بفرمایید، عجب غذای بی‌نظیری شد. پیشنهاد میکنم حتما درستش کنی. مطمئنم خوشت میاد. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.